با درودی دوباره خدمت یکایک که شما خوبان و نازنینان، با پوزش از اختلالی که در برنامه ایجاد شد از شما نازنینان عذرخواهی میکنم. امروز دوشنبه است، چهارم ماه آوریل 2016. به هر حال امیدوارم در هر کجای جهان که به سر میبرید اوقات خوشی رو داشته باشید همراه با شادی و سربلندی. آقای روحانی صدای من دارین شما؟ آقای روحانی تاسفانه این تلفن همطور که عرض کردم بنا به یه دلیلی که نمیدونم چیه ما با بلژیک که میخوایم تماس بگیریم دچار مشکلیم، احتمالا مسائل امنیتی خودشونه و نمیشه. الو آقای روحانی، بله شما که در حقیقت از طریق رادیو و یا تلفن 712 پیگیر برنامه هستی، بعضی میرسانم که گفتگو میکنیم با آقای دکتر محمد رضای روحانی، حقوقدان و فعال سیاسی، شخصیت و نامی آشنا برای کسانی که مسائل ایران رو پیگیری میکنن. موضوع بحث امروز ما اوضاع ایران است در شرایط کنونی. من در اون بخش قبلی که متأسفانه با اختلال روبرو شد اشاره داشتم این مقایسه غلط در حقیقت با امروز، و چون میدونیم که ایران همواره در بالا و پایین است، یعنی مرتب این مملکت میره به یه نقاطی میرسه و بعد متأسفانه چون اون زیر ساختا به نظر من درست شکل نمیگیرن، این محکوم به شکسته و فرو میریزه. به هر حال مقایسه کرده بودم دوران امروز رو با عصر صفوی و بعد از اینکه شاه اسماعیل آمد و ماجراها رو پیش برد و مملکت رو از اون حالت گسیخته در حقیقت جدا کرد و یک نظم و قوام و نسقی بهش داد، ولی بعد میبینی که در بعد از خودش دوران شاه طهماسب یه قدری بر اساس نظمی رو که چیده بود درست پیش میرفت، ولی بعد از شاه طهماسب نوبت شاه اسماعیل دوم پسرش که رسید موضوع تغییر کرد و مملکت به یه شکل دیگه رفت. جانم آقای روحانی شما هستین؟ الو الو اجازه بدیم که آقای روحانی ما رو بگیره زاره. و مملکت به وسیله آخوندها که اثر گذاشته بودن، حالا البته اون دوره دوران تصوف و مرید و مراد و شیخ و این داستان ها بود و اونها اثر گذاشته بودن روی نظامیان و به حال و اون شکستی که در دیوانیان یعنی دولتی ها وجود داشت باعث شدش که مملکت دوباره از هم فرو پاشد تا به عصر شاه عباس رسیدیم. جانم آقا ببخشید گوشم آقا صدای شما رو میشنوم. ممنونم از شما، ببخشید این اختلال پیشا. بله من اون مقدمه رو در حقیقت خدمت دوستان داشتم عرض میکردم و گفتم که یه مقایسه‌ای کرده بودم امروز رو با عصر دوران شاه اسماعیل دوم و به حال ما از اینجا رشته کلامو به دست شما میسپاریم و این مقایسه که امروز چه شرایطی ایران دارد. بفرمایید گوش میدیم آقا. آقای روحانی اولا مسئله مهمی نیست، این مشکلات فنی اهمیتی نداره و صحبتی از نمیتونم معذرت میخوام اینا نیستش. ثانیاً من تصورم عبارت از این استش که موقعیت پادشاهان صفوی بسیار بسیار قوی تر بود از موقعیت آخوندان فعلی، برای اینکه
این صحبت مربوط به حدود اواخر میشه، حدود 500 سال پیشه و در این مدت مردم ایران پیشرفت‌های بسیار بسیار زیادی کردن. علاوه بر اون تلاش آخونده عبارت از این استش که تمام نهادهای مدنی رو که در این مدت شکل گرفته رو برگردونن به 1000 سال قبل، که چنین عملی ممکن نیست. بنابراین از روز اولی که اینا به قدرت رسیدند تا امروز یک روز رو هم شما نمیتونید پیدا کنید که اینها بدون توسل به آدم کشی موفق به اعمال حاکمیت شده باشند. برای اینکه اینها با هیچ شک از عناصر مهم اخلاقی فرهنگی جامعه ما در ارتباط نیستند. روز 17 اسفند، یعنی حدود مثلا 4 هفته کمتر از رسیدن خمینی به قدرت، خانوم ها آمدن جلوی دادگستری و برای آزادی پوشش تظاهرات بسیار بزرگی کردن. من اون روز در کانون وکلا بودم، آمدن در کانون و خواهران ما، دختران ما، مادران ما آمدن و درخواستهای محترمانه خودشون رو فروتنانه ابراز کردن. بعد یا روسری یا توسری شروع شد تا امروز که عرض کنم حجاب برتر وجود داره. ببینید در همین مدت من به وجوه دیگر زندگی دانشجویان، کارگران، کارمندان، معلمین عرض کنم که بازنشسته ها، بیکارا، اینا کاری ندارم. احزاب، بقیه مسائل مربوط به حقوق انسانی، کار همین یک مورد رو وقتی شما نگاه کنید میبینید که چه دستگاه های عظیمی درست کردن برای اینکه بتونن اراده منحوس خودشون رو بر مردم مسلط کنن و نمیتونن این کار رو بکنن، تا هستن هم نمیتونن. در حالی که مثلا در زمان شاه عباس یا در زمان شاه اسماعیل از این دعواها نداشتیم، اینا تو همه خونه ها دعوا رو گرفتن با خودشون تو همه خونه ها بردن. یعنی هر خونه ای که نپذیره سلطه اخلاقی اینها رو یه سنگر برای اینا. بنابراین اینا در یه جنگ دائم با جامعه وجود دارند. اساس اقتدار اینها هم اولا سیاست مماشاته و ثانیاً پول نفته. بعد هم عرض کنم که سرکوبی های سازمان یافته. یه صورتی رو فکر میکنم یک بار هم در خدمت شما در همین میهن تیوی گفتیم که حدود مثلا 42 تا دستگاه سرکوبی وجود داشت. فکر میکنم از اون موقع تا الان 4-5 تا اضافه شده 47 تا. این نقدیه آمده اعلام میکنه که من 32 میلیون بسیجی دارم. البته تو این حکومت های دیکتاتوری مثلا تو آلمان شرقی یا مثلا تو حکومت چاوشسکو از این ارقام میلیونی خیلی زیاده، ولی به محض اینکه قدرت یه صدمه کوچیکی خورد پاشید و رفت. در زمان رژیم سابق هم صحبتی چهارمین قدرت نظامی روی زمین بود، ولی دیدیم که با اعتراضات مردم پاشید. بعد از یه مدت کوتاهی پاشید. این ارقامی که آخوندها میگن هم خیلی دور از واقع نیست، یه مقداری هم توش واقعیته. اینها از عناصر گرسنه و تهیدست عرض کنم حضورتون حاشیه شهرها که برای همه حکومت ها کار میکنن، برای استالین، برای هیتلر عرض کنم حضورتون که، برای پولپوت، برای خامنه ای، برای خمینی، اینا صدام حسین برای اینا کار میکنن و از ناآگاهی اینها از فقرشون از نداریشون سوء استفاده میکنن و اینها رو تبدیل میکنن به عناصر دستگاه سرکوبی. به هر تقدیر
شرایطی که الان داری بهش صحبت میکنیم، یعنی شرایط هیئت حاکمه ایران با زمان صفویه قابل مقایسه نیست. در زمان شاه عباس اون سیاح بزرگ فرانسوی که 17 سال در ایران بود و کتاب بسیار بسیار مهمی نوشته، خاطرات خودشو، میگه که اصفهان رو اگه با پاریس یا لندن مقایسه بکنیم، اونجا یه روستاهای کثیفی به نظر میرسه در مقابل اصفهان. اصفهان یک موقعیت بسیار برجسته رو در پایتخت های اون زمان جهان داشت. حالا بگذاریم از مظالم و آدمخواری و آدم زنده خواران این دسته های سرکوبی و اینا که بگذاریم، خود دستگاه، خود هیئت حاکمه، پادشاهان، اقتدارشون خیلی بیشتر از اینا بوده، برای اینکه تضادشون با کل جامعه خیلی کمتر بوده از اینا. و اون سرکوبی هایی هم که میخونیم مربوط به سرکوبی های درون هیئت حاکمه بود. من برای شما یک مثال میزنم. امروز این لاریجانی آمده و میگه من اسناد مربوط به ممنوع المصاحبه بودن خاتمی رو فرستادم برای شورای عالی امنیت ملی. بعد این حرفاشو براتون، این نبه بخشید، مضمون حرفاشو براتون میگم. میگه که آقای عباس جعفری دولت آبادی در سال 93 در جلسه به مدیران مسئول رسانه ها این دستور رو ابلاغ کرد. یعنی دادستان تهران میتونه عناوین مجرمانه تولید بکنه، یعنی کار دستگاه پارلمان رو انجام بده. ما ممنوع نمیدونم منبر و ممنوع تصویر و از این حرفا توی در حال ما قوانین جزایی آخوندان هم خوندیم، میدونیم، میخونیم، بازم میخونیم. عرض کنم که توش ما ممنوع تصویر نهیدیم، ممنوع منبر نهیدیم. بعد عرض کنم حضورتون این آقا علاوه بر این کل کار دستگاه قضایی رو شخصا انجام میده، یعنی هم دادستانه، هم قاضی رسیدگی کننده است و هم این که حکمش غیر قابل اعتراض، قطعی و لازم الاجراه. میگه که ابلاغ کرد به مدیران، ابلاغ کرد. خب متهم یک کسی دیگه است، بایستی به متهم گفت، بعد متهم حق داشته باشه اعتراض کنه. این حرفایی که من میزنم مربوط است به مقررات حاکم در جمهوری اسلامی. یه دونه وکیل هم پیدا نمیشه، چون اگه پیدا بشه میریزن دیکو پارش میکنن، که بیاد بره بگه، یه حقوقدان پیدا نمیشه بیاد بره بگه آقای حرفایی که داری میزنی، همه این حرفا بدون استثناء قیام علیه خود قانون اساسی خودتونه. شما باید عنوان باقی و تاقی و از این مزخرفاتی که تو قانون نوشته است دارین. این همین کار رو خامنه ای در مورد خانم زهرا رهنورد کرده، در مورد موسوی کرده که نخست وزیر 8 ساله این رژیم بوده، در مورد کروبی کرده که رئیس مجلس این رژیم بوده. یعنی اینا رو گرفته انداخته زندان، معلومی هیچ کسی نمیگه چی اینا رو انداخته زندان، چرا انداختن زندان، هست یعنی چه هست، کجا نوشته شده، شورای عالی امنیت ملی کجا نوشته شده که حق داره که مردم رو بفرسته به زندان، کجا نوشته شده رهبر حق داره مردم رو بفرسته به زندان. حالا تنها در این مورد خاص هم نیست، هر جا که میبینید اینها رو حتی از رعایت قواعدی رو که خودشون در قوانین اساسی خودشون نوشتن نمیتونن رعایت کنن. یعنی این رژیم قانونمند نیست. چرا قانونمند نیست؟ برای اینکه قانونمندی های این هم در تعارض با تمام درخواست های مردم
بنابراین هر کاری ایشون میخواد میکنن، دستشون هم بازه، دست بازیشون هم مبتنی بر دستگاه های سرکوبیشونه. امروز برادر رفسنجانی محمد هاشمی میگه نتیجه مدیریت اقتصادی حضورگرایان گرانی، تورم و فساد است. هیچ کس هم مسئول این شکست این سیاست ها یا نتایجی که این سیاست ها بر حیات مردم دارن نیست. هر کسی هر کاری دلش بخواد میکنه. مورد دیگه ای بدم خدمتون. امروز اعلام کرده آقای علی آراسته، فرمانده ارتش، فرمانده که از فرمانده کلاه سبزای ارتش، میگه که ارتش به سوریه آدم فرستاده، کلاه سبز فرستاده. کجای قوانین این رژیم نوشته استش که ارتش حق داره به کشورهای دیگه لشکر بفرسته بدون مسئول این کارا چیه؟ شخص خامنه ای و این فرمانده کل قوا، مگه بدون اجازه خامنه ای میشه این کاری کرد؟ باز هم برگردیم به همون مسئله هست. این آقای آمولی که گفته، لاریجانی که گفته دادستان تهران عباس جعفری دولت آبادی به طور شفاهی ابلاغ کرده به مسئولین رسانه ها، ظاهرا دروغ گفته. برای اینکه اژه‌ای برمیگردیم که دبیر که سخنگوی دستگاه قضایی این هاست، میگه دبیرخانه شورای عالی امنیت ملی عرض کنم که این تصمیم رو گرفته، پارسال در چند روزها این حرفا رو زده. حسن روحانی هم بلافاصله تکذیب کرده که همچین سابقه وجود نداره. بنابراین رژیمی که در ایران وجود داره قانونمند نیست، یعنی اصلا نمیتونه قانونمند باشه. بایستی لحظه به لحظه در ارتباط با وقایعی که اتفاق میفته بایستی اقداماتی بکنه که ممکن هست پیشرفت داره. اینه که شما با یه حیولایی در ایران طرف هستین که این حیولا بیشین چک از مقررات حیات داخلی و بین المللی از جمله به قوانین اساسی خودش پابند نیستش. ببینید امروز آقای روحانی ببخشید کلامتون رو قطع میکنم. من یه موضوع این وسط پیش آمده و اون داستان همین سفر روحانی به اتریش بود و حالا به هر دلیلی که این نرفته، نمیدونیم واقعا دلیلش چیه، اما میون حرفا یه موضوعی مطرح کردن و اون اینه که گفتن که به علت اینکه مجاهدین میخواستن اونجا تظاهرات کنن این نرفت. من فکر میکنم که این یک زنگ خطره در حقیقت. شاید اینا یه نقشه‌ای دارن که در حقیقت دوباره حمله کنن به لیبرتیو و این از اینجا نشأت میگیره. میخواستم اینم شما چی فکر میکنی راجع به این حرفی که این وسط میونه دعوا این نرخ و اینا تعیین کردن، و چی فکر میکنی راجع به چرا یه مرتبه یهو گفت مجاهدین میخواستن تظاهرات کنن، ما از ترس تظاهرات مجاهدین نرفتیم؟ آیا این یه چراغ سبز نیست برای ماجرا؟ من تصور میکنم که اینها یک بهانه جویی هایی هست. احتمالاً چون دستگاه امنیتی که دستگاهی که باشه امنیت این آقای روحانی رو هماهنگ کنه با دولت اتریش، دستگاهی هستش که معمولاً در طی حیات این رژیم اون آخوندی که وزارت اطلاعات اداره میکنه رهبر انتخاب میکنه. احتمالا رهبر دارش نمیخواست این بره، مغزوب بوده و به این موجهاش گفته نره اونجا، خطرناک براش مثلا حد اکثر. برای این که روحانی به سفرهای گوناگون آمده پاریس، مجاهدین چی داشتن؟ مجاهدین
تظاهرات داشتن، اتفاقی نیفتاده. عرض کنم حضور دلیل نداره که در اتریش اتفاقی بیفته. این حرف هایی که میشنبیم اینها بهانه هایی هست، احتمالا میتونه بهانه هایی باشه برای اینکه جنایتی رو که تا کنون علیه پناهندگان ایرانی کردن تکرار بکنن. بعد هم وقتی به سوابق مراجعه میکنیم، به سوابق این حملات خونین و وحشیانه مراجعه میکنیم، میبینیم که اولا دولت آمریکا که متعهد بوده و متعهد هست که از حیات اینها حمایت کنه، حیات اینها رو تضمین بکنه، کاری نکرده. حتی برای معالجه اشخاصی که اونجا صدمه خوردن و زنده موندن هم کاری نکرده. دوباره این وقایع در حالی اتفاق افتاد که وزیر جنگ آمریکا در محل بوده. بنابراین اینا بیپناه هستن در اونجا و احتیاجی به بهانه تراشی وجود نداره. مگه با این دفعه چندین بار که اینا حمله کردن، کشتن، رفتن 50 آدم رو کشتن، 6-7 نفر رو دزدیدن، 6 از کنم از خانوم ها بودن، یک آقا بوده، اینا مگه احتیاجی به اعلام بهانه داشتن که چرا رفتن اونجا؟ بعدم رفته این سلیمانی رفته تو مجلس خبرگان مجده قتل اینا رو داده. بنابراین نیازی به این قبیل صحنه سازی ها و بهانه جویی ها اینا ندارن. تاریخ لااقل تاریخ حملات اینها به این پناهندگان بی پناه غیر مسلح که تحت حمایت ملل متحد هستن، تحت حمایت دولت آمریکا باید باشن، تحت حمایت دولتی هستش که در اونجا به هر حال پذیرفته میزبان اینا باشه، اینا احتیاجی به چی ندارن؟ احتیاجی به بهانه ندارن. اینا یه رژیم آدم خوش هستن و کارهایی رو که بخوان انجام بدن انجام میدن و کسی هم جلودار اینها لااقل در این قضیه نیست، تا الان که نبوده. هر حرفی هم که مراجع گوناگون زدن، پارلمان اروپا زد، نمیدونم کنگره آمریکا زد، وزارت خارجه آمریکا زد، کمیساریا زد، نمیدونم وزرا و وکلا و اینا زدن، اینا همه ابراز همدردی و محکوم کردن اینا بود. پشت قضیه هیچ عملی وجود نداشت. بنابراین اینا یه سری آدم های هموطنان بی پناه ما هستن که عنوان پناهنده دارن و هیچ حمایتی هم برای اینا وجود نداره. آخوندان احتیاج بهانه جویی برای آدم کشی به ویژه برای مجاهد کشی ندارند. بنابراین من تصور میکنم که این تولید کرده باشند این چی رو، این بهانه رو ایجاد کرده باشند. مگه احتیاج دفعات قبل ارز کنم اینا اعلام کردن که اینا فلانکار کردن، ما میخواد فلانکار رفتن اون دو کشتن، هیچ کسان اصلا نه در محل در نه در روایت بین المللی هیچ کس هم غیر از همین حرفای شفاهی مفت و مجانی اصلا که نزد و هیچ کاری نکردن. حتی برای خروج اینها اقدامی نشده. به من خیلی با این چی البته جای نگرانی وجود داره. هموطنانی که این خبر رو شنیدن عرض کنم که ابراز نگرانی کردن حق دارن. حضور اونها در اونجا همیشه باعث نگرانی همه از جمله خانواده هاشون و همه هموطنانی که اصول حقوق بشر پایبندند، علارغم اختلافاتی که به حق بایستی در زندگی سیاسی وجود داشته باشه، ولی حق حیات یک تعدادی از پناهندگان قابل معامله با نمیدونم من فلان حرف قبول ندارم، فلان کس فلان کار کرد و اینا نیست. اینا حق حیات دارن و حق حیاتشون با شرایطی که دارن ایجاد دلواپسی و نگرانی برای همه میکنه. برای اشخاصی هم که این حرف رو زدن به احتمال زیاد از این حرفهایی که لاریجانی زده دلواپس شدن و همچین تحلیل کردن. من نظرم اینه که آخونده برای آدم کشی به ویژه برای مجاهد کشی نیازمند تولید بهانه نیستند.
بله. اگر به خاطرمون باشه هیئت کمونی برای کشتار اینا فرستاده بود، اسمش بود هیئت عف، و رفتن هزارها نفر رو در اونجا برای صداشون کردن، گفتن بگین غلط کردیم، اونایی که نگفتن عرض کنم حضورتون که فرستادن و کشتن، اسمشون هم بود هیئت عف. بنابراین من موافق نیستم که اینا دنبال بهانه میگردن، اینا نیازی به بهانه برای آدم کشی ندارن. بسیار ممنونم. اما برگردیم به موضوع و اینکه شما یه اشاره‌ای داشتید به ماجرای بابک زنجانی و اینکه چون اون بخش درست ضبط نشده، خواهش میکنم یه قدری راجع اونم برامون بگین که چیست، آیا این ارتباط داره به این فرار زراب که اومد، رضای زراب که اومد به میامه اونجا خودشو تسلیم پلیس کرد، آیا ارتباطی بین اینا وجود داره؟ چرا امروز یه مرتبه حکم اعدام این سه نفر رو اعلام کردن؟ چیه ماجراشو؟ چجوری میفهمی به عنوان یک وکیل؟ منطقا رضا زراب خیلی چیزا میدونه، برابر این حق داره برای حیات خودش نگران باشه. به اضافه رضا زراب تا جایی که تا کنون خوندیم یا شنیدیم در هیئت، در بخشی از هیئت حاکمه فاسد عراق هم، ببخشید ترکیه هم، نفوذ داشته و بنابراین چیزهایی از اونا میدونسته. این قبیل آدمایی که یک چیزهایی غیر لازمی رو میدونن، از جمله خود زنجانی، اینا بوز بلاکش هستن. برای اولین فرصت بایستی که اینا رو تکلیفشون معلوم کرد، فرستاد به بایگانی. این بایگانی هم اینا قبر این هست، بنابراین به احتمال خیلی زیاد احساس خطر کرده. من با این که زد و بند کرده با امریکایی ها و نمیدونم اینا چی ندارم، برای اینکه شما با دست و شما من متهم باشم در امریکا به یه اقدامی، میتونم با آقای داستان مذاکره کنم، بگم آقای داستان چی میخوای از جون من؟ میگه فلان چیزی میدم، بگو اگه درسته بگو، بیا اقرار کن، من در فلان مورد تو رو تعقیب نمی کنم. ممکنه طبق مقررات کشور آمریکا هم همکاری هایی برای نشون دادن بعد این مفاسدی که رژیم ایران مرتکب شده داشته باشه. این که من و شما میبینیم که خبرنگار برجسته صدای آمریکا میاد و یک چیزی میده، آقای فلاحتی یه برنامه بسیار بسیار مستندی درست مثل یک داستان میاد اونجا، کیفرخواست در این چیزایی که ایشون پیدا کرده و گفته کیفرخواست، وقتی که اینو وقتی میخونیم متوجه میشیم که به احتمال خیلی زیاد دولت آمریکا از امکانات خودش برای رام کردن خامنه ای مشغول استفاده استش. این اشین فکر میکنم رئیس FBI بود، بعد از اینکه این رضا زراب دستگیر شد برگشت گفت که کیفرخواست امروز دادستان نشون دهنده اشخاصی هستش که چنین، یعنی که صحبت زراب نکرد، اشخاصی هستش که مرتکب این جرائم میشند. بنابراین من فکر میکنم با این اقداماتی که خامنه ای شتاب زده میکنه، میاد دعوا را میندازه به حسن حسین، اینا فوش میده به بعد بیرا به رئیس جمهورش میگه، به رئیس مجمع تشخیص مصلحتش میگه، خائن به رئیس جمهورش میگه، نمیدونم تحت تأثیر دشمنان، یا عرض کنم که به آقای اوباما برمیگرده میگه بچه گولزن، تبریکات تو بچه گولزنه، از یه حرفا. اینا ناشی از دستپاچگی خامنه ای تا کنون چه این دستپاچگی هایی رو کمتر نشون داده، یعنی کارهایی رو که میکرده تا کنون عناصر تعقل بیشتر توش بوده. این کار اخیرش، رفتار اخیرش، اولا
به نظر من ناشی از حضورش در مشهد بوده. در مشهد یه دستگاه 39 ساله 38 ساله گردن کلوفتی رو که در اختیار اون آخوندی بوده که اینجا بساط مستقلی برای خوش داشت، پادشاهی مستقلی برای خوش درست کرده بود، خب این بلافاصله آمد این تشکیلات رو مصادره انقلابی که هرچی هر تمام نوچه های آخوند قبلی رو که مرد، این تبسی رو تمام تشکیلات رو مصادره انقلابی که رفاهای خودش گذاشت. و شوخی نیستش این امکانات عظیم آستان قدس رضوی، شوخی نیست. خامنه ای با این حالت بیماریش روز عید میره اونجا بایستی این بساط رو بره از دست رقبا در بیاره، چون اون آقای قبلی اون تبسی خیلی حرف گوش کن نبود. وقتی که خود رفسنجانی میره به عیادتش، پسر نبی خمینی مثل یک منشی کیف به دست پشت رفسنجانی حرکت میکنه و در اونجا همیشه رفسنجانی به وسیله تبسی مورد حمایت بود. هیچ وقت تبسی حق ناشناسی نسبت به رفسنجانی نکرد. خب این میباشی این دستگاه رو از ید دوستان تبسی که دوستان رفسنجانی هم به یه شکلی محسوب میشدن خارج بکنه. بنابراین در اونجا تنش بسیار حتما خیلی زیاد بوده. یک، دو، دستگیری رضا زراب و حرفایی رو که FBI زد در موقعی که تیپرخواست ساده شد، خب اینا دست پاچه کرده. البته هنوز اسنادش در نیامده. این تنها عامل نیست. اینها اینه که من دارم میگم عوامل بسیار زیادی اگه بخواید ذکر بکنید، یکی دوتا دهتا نیست. مثلا صندوق بازنشستگی کشوری برشکست شده، 3,000 میلیارد تومان تسهیل داشته برای پرداخت حقوق بازنشستگان در شب عید. این هر لحظه ممکنه تبدیل به یک حرکت اجتماعی بشه. سرکوبی بازنشسته ها یه مشپیر مرد گرسنه کار خیلی ساده نیست، چون بدنه رژیم که میلیاردران نیستن، بدنه رژیم مردمان گرسنه و فقیری هستن، صاحبان اعتقادات دینی هستن، ممکنه تیراندازی نکنن، ممکنه نکشن پیر اجداد خودشون رو، نمیدونم پدران خودشون رو، کار مشکلیه. ولی اینا اولویت های دیگه ای دارن، موشک میخوان. اولین اقدامی که اولین اقدامی که همین مجلس شورای اسلامی کرده اینه که علاوه بر بیش 2,000 میلیارد تومان بودجه ای رو که پیش بینی شده برای تشکیلات دفاعی، پیش بینی بودجه علنی، من راجع به بودجه های سری صحبت نمی کنم چون اونا اهمیت بسیار بیشتری داره، 5,000 میلیارد بهش اضافه کردن برای برنامه های موشکی. بنابراین موشک برای اینا مهمتر از نون پدران بازنشسته ماست. خب تو این شرایط نجف آبادی میاد اعلام میکنه که در صورت بیماری رهبر، نجف آبادی عضو مجلس خبرگان هم هست، رهبر چی میتونه وارد عرض کنم که مجلس خبرگان میتونه وارد بشه. خب میتونه وارد بشه یعنی چه؟ یعنی میتونه یک از دیگر انتخاب کنه. یا مثلا میبینیم که عکس شاهرودی با خامنه ای و خمینی چاپ شده، ولی قبل از این که پخش بشه لو میره، برای اینکه نشون بدن این آدم اونجا بزخو کرده بره پست این یکی رو بگیره. خب این پست هم رقبای دیگه هم داره. بنابراین
حجم مشکلاتی که بر دوش این افتاده خیلی خیلی زیاده و نتیجهش هم این حرکات دیوانواریه که ما دیدیم در مراسم نوروز که بایستی صحبت صلح و صفا و رفاقت و از این حرفا باشه، هممون شاهدیم که یک حرکات جنون‌آمیزی کرده. این فقط ناشی از موقعیت بسیار لرزان خامنه‌ای در شرایط فعلیه. خامنه‌ای هم بیماره، هم سیاست‌هایی که مسئولیتش با شخص خودشه، چون در کشوری که به موجب قانون اساسی تمام قوا، قوه مجریه، قوه مقننه، قوه قضاییه، مشروعیت خودشون از این آدم میگیرن. یعنی رئیس قوه قضاییه رو این آقا امضا میکنه این بره اونجا، رئیس پارلمان رو این آقا میپذیره، رئیس قوه مجریه رو این آقا میپذیره، امضا میکنه، اجازه میده. بنابراین مسئول اصلی خودشه و این شکست های گوناگون از جمله و مهمترینش شکست در مذاکرات برجام به گردن خودشه. برای این میخواد فرار کنه از مسئولیت و مهمترین راهش هم درد خواهد کردن و سر صدا کردنه. ما به مورد برجام الان اشاره کردیم. همین امروز آقای عراقچی معاون وزارت خارجه و از مسئولین این مذاکرات برمیگرده میگه که صدا و سیما نباید به مردم الغا کنن که تحریم لغو نشده است. قبل از این صدا و سیما این کارو بکنه، خامنه‌ای گفتش که اینا عملا هیچ کاری نکردن، نمیدونم انجام ندادن وظایفشونه اینا، یعنی عملا لغو شده. بنابراین کسی هم این کار کرده، یکی از مهمترین اونهایش میشه از خامنه ای و البته همین عراقچی اسم این کار گذاشته، این توی روزنامه های امروز تهران نوشته، تخریب گرایی داخلی برجام، آمریکا و صدا و سیما فضا را خراب میکنند. چرا بعد از اینکه 12 سال چرا خامنه ای باید بیاد برگرده بگه که برجام روی کاغذ باقی بود؟ کی مسئولشه؟ دونه دونه آدمایی که تو این قضیه دخالت داشتن، از مجلسیان گرفته شده تا پرش کنم اشخاصی که در مذاکرات بودن، رئیس جمهور این رژیم، ناطق نوری، نمیدونم رفسنجانی، همه این آمدن گفتن هیچ قدمی بدون حضور آقا، بدون حمایت آقا، بدون رهبری آقا انجام شدنی نبود. بنابراین مسئول اصلیش هم منطقا و هم عملا شخص خامنه ایه، هم قانونا قانون قوا رو ناشی از ایشون میدونه. همین امروز این صالحی علاوه بر اینکه میگه مسئولیت برجام را میپذیرم، بلافاصله انگشت رو میکنه طرف خمینی و به تمام طرف خامنه‌ای و میگه تیزبینی رهبر نبود باخته بودیم. یعنی تیزبینی رهبر بود که به اینجا رسیدم. معلوم الان برنده هستن یا بازنده هستن، رهبر که میگه رو کاغذ باقی مونده. بنابراین اون چیزی که ماش باش در ایران طرف هستیم، این یک رژیمی هستش که فقط و فقط اقتدارش مبتنی بر سرکوبیه و این سرکوبی هستش که به اینها اجازه میده که دادستان تهران بیاد بگه من یا رابطه چه میدونم رئیس قوه قضاییه بیاد بگه دادستان تهران آمده و شفاهن به مدیران مسئول رسانه ها ابلاغ کرده که مسئول فرانکت فرنه رو حرف بزنه. این درجه از دیکتاتوری
دیده نشده که تصمیم یک دادسرا دادستان حکم قطعی لازم و اجرا باشه و کسی حق نشته باشه بهش اعتراض کنه. بنابراین ما با یه رژیمی سرکار داریم که بر اساس مصالح روز باشه. آقای روحانی این که گفتی یعنی چی؟ این که شما الان اعلام کردی که خب وقتی دادگاه حکم بده خب حکم دیگه، پس چرا نمیشه روش اعتراض کرد؟ دادستان از طرف جامعه شکایت میکنه پیش قاضی، قاضی هست که حکم صادر میکنه. دادستان یک تصمیم قضایی میگیره که مثلا محمد رضا روحانی چون میدونم جسارت کرد به آقای بهبهانی و من از این آقا میرم به دادگاه شکایت میکنم، از محمد رضا روحانی شکایت میکنم که پرخواست صادر میکنم اینو تنبیهش کنن، حرف بدی زد، کار بدی کرد. اون وقت رضا روحانی متهم صدا میکنن میگن چرا جسارت کردی به این آقای بهتهانی مؤدب محترم آقازاده. اون وقت رضا روحانی جواب میده، اون وقت اوضاع تصمیم میگیرن که من کار رضا روحانی کار بدی کرده یا اینکه مثلا چه میدونم کارش نتیجه یک عملی بوده که آقای بهتهانی کرده و بعد تصمیم میگیرن. اون اسمش از حکم. دادستان که نمیتون حکم صادر کنه که دادستان دست تصمیمات قضایی میگیره. دادستان شاکی از طرف جامعه، دادستان رسیدی کننده نیست. دادستان رسیدگی به جرم در صلاحیت دادگاه ها هست، توی قوانین تمام دنیا به همین شکله. دادستان شاکیه، مثل من مثلا شکایت میکنم که حسن زده ماشینم شکسته، دادستان شکایت میکنه که نمیدونم حسین زده تو گوش جعفر گوشش پاره شده بیمه اجتماعی صدمه خورده یا اون آدم ناقص العضو شده. بنابراین حکم صادر نمیکنه، دادستان بیان شکایت میکنه و نه بیشتر و درخواست مجازات میکنه. عملی که این کرده اسمش از قیام علیه جمهوری اسلامی ایران مفسد فلعرض که باید شناخته بشه به موجب قوانین خود اینا. نمیدونم بیان من برای شما روشن بود یا خیر. من نه کاملا کاملا، من فقط خواستم یه قدری توضیح بدین که بگین که یعنی قصدم این بود که این تیکه روشن بشه که تفاوت دادستان با حکم قضایی در کجاست، که کاملا توضیح جامعی دادید. اما باز هم درسته که چون تو باور من و همیشه هم راجع به شرف زدم این جهان پهناور هستی یه دونه است، بنابراین هیچ دوتایی درش پیدا نمیشه، هیچ چیزی مثل اون یکی نیست، ولی میشه شباهت ها رو تشخیص داد. مثلا فرض کنید که دستبندی کرد بگیم اینا چه میدونم این شکلی هن، اسمش درخته، اون یکی اسمش نمیدونم بوته است، اون یکی اسمش چمنه یا علفه، هر کدومش رو بالاخره یه دستبندی میکنی و تو اون دستبندی خودش اینا رو با هم دیگه قیاس میکنی، ولی هیچ وقت مثل هم نیست. ولی اینکه شما اشاره میکنی به اینکه دیکتاتوری وجود داره، خود دیکتاتوری همیشه در طی تاریخ وجود داشته و این دیکتاتورها یه جایی شکستن با همه ابهت و قدرتی که داشتن و ستمی رو که به کار بردن، ولی یه جایی در تاریخ شکستن و علت شکستگیش هم همین بوده که در درون خودشون اختلاف ایجاد شده. همونیست که در حقیقت تو زبان ادبیات چپ بهش میگفتش که شکاف در حاکمیت، که از درون شکاف حاکمیت حرکت انقلابی آغاز میشه. این همونه دیگه. بنابراین الان نقطه اضمحلالش رسیده، به خاطر همینه که اینا با هم دیگه سرشاخ شدن. من قصدم این بود. بله بفرمایید. من از شما عذرخواهی میکنم، از همه اشخاصی صدای منو شنیدن و من کلمه دیکتاتور رو گفتم، عذرخواهی کنم. برای اینکه دیکتاتور مقام انتخابی بود، یک کسی رو انتخاب میکردن که این
کس یک برنامه خاصی رو در یک مدت خاصی انجام بده. در این مدت خاص کسی در موضوع مأموریت دیکتاتور دخالت نمیده. فکر میکنم سزار اولین آدمی بودش که از مقررات دیکتاتوری رعایت نکرد و آمد و سناتور رو گرفت و کار رو خراب کرد. دیکتاتور بدی بود. این چی اتفاقی که تو ایران افتاده؟ یه نوع وضع حمل بسیار بسیار با تأخیری بوده. رژیمی که در ایران به دنیا آمده هزار سال نسبت به زمان ما حداقل عرض کنم که تأخیر داره. ما 700 سال پیش مثلا حافظ جرأت میکرد بگه مثلا که محل به روز وفاتم به خاک بسپارن، مرا به میکده بر در خم شراب انداز. امروز کسی جرأت نداره تو ایران از این حرفا بزنه. کسی اصلا جرأت بیان همچی چیزی نداره. به نیمه شب اگرت آفتاب میباید ز روی دختر گلچهر رز نقاب انداز. میگه اگه دلت بخواد خورشید رو ببینی بطری شرابت باز کن. چی جرأت داره از این حرفا بزنه تو خواب تو ایران؟ اینا برگرد ما رو میخوام برگردونم به هزار سال قبل. بنابراین ما اصلا با این قالب هایی که بیان میکنیم عظمت مصیبت رو نمیتونیم دقیق منتقل کنیم. همین مسئله حجاب که مشکل عظیمی برای مردم ایران و برای هیئت حاکمه ایران شده، دستگاه های سرکوبی که برای حفظ این قضیه، ما کی از این صحبت رو داشتیم؟ کی در تاریخ عرض کنم که سعدی یه دفعه مثلا مسخره میکرد چیره حاکم رو، میگفت که شحنه کنگرهنه در بازار قهبه را میزند که روی بپوش. ما این که بیان تو خیابونا مردم رو اذیت کنن آزار کنن که لباس دینجوریه دو نمیدونم مانیکور دینجوریه چشم دینجوریه ابرو دینجوریه، اینه ما از این حرفا نداشتیم. ما رو اینه دارن بر میگردونن به هزار سال پیش. بنابراین همه یه مقایسه از جمله تعریف اینها به عنوان دیکتاتور تعریف جامع و مانع و درستی نیست. اینه که من عذرخواهی کردم. اینا یک عجوبه‌ای هستن، یه چیز عجیب و غریب غیر تاریخی هستن. توی قرآن به اینها به این قبیل موجودات میگفتن یعجوج و معجوج و مسلمانان میگفتن که ذوالقرنین جلو اینا رو گرفته. ذوالقرنین هم مسلمانان مفسرینشون میگن یعنی کوروش کبیر آمده صد بسته جلو اینا رو گرفته. ظاهرا اون صدی هم که میگن همین الان در اطراف گرگان هست، حالا اسمش فراموش کردم. به هر حال ما با یه پدیده ضد تاریخی طرفیم. هیچ یک از مقررات حیات عصر ما رو اینا رعایت نمی کنند. هیچی رعایت نمی کنند. مثلا میرد سفارتخونه یک کشور رو می گیرن و کجا یعنی که اتفاقی افتاده در سفارتخونه یک کشور رو می گیرن. بعد میگن برای اینکه مامورین تونه آزاد کنیم بایستی فلان کار رو بکنیم، فلان باید بشین مذاکره کنیم، پول ما رو پس بدیم، ما پول شما رو پس بدیم، حل اختلاف کنیم، تو ما اینا رو آزاد کنیم، تو با اینا رو آزاد کنیم. یا گروگان میگیرن. من خیلی طرفدار آقای سیامک نمازی و بچهش نیستم یا ولی اینا دو تا آدم هم که جرم مشخصی ندارن، اینا تو رقابت های داخلی اینا گرفتن کردن زندان. برای چی؟ برای این که مثلا فردا یه قاچاقچی یه دوزی رو پیدا کنن اینو به اون عوض کنن. یعنی اینها تونستن موفق شدن تمام قواعد حیات بشری رو با توسط به زور روش های وحشیانه تونستن اینا رو همه رو به هم بزنن. اصلا یه چیز دیگه درست کردن. امروز ارتش اعلام کرد که من چی فرستادم؟ کلا سبز فرستادم به سوریه. مثل این که
سپاه دیگه از این افغانی ها و پاکستانی ها و اینا نمیتونه پیدا کنه بفرسته، از ارتش دارن میفرسته، این دفعه اوله. ولی ارتش یا اون سرگرد یا سرهنگ یا سرلشکر آراسته ای که این حرف رو اعلام میکنه، این که صاحب اختیار این کار رو نیست، این کار دستور شخص خامنه ایه. حالا چرا میفرسته به اونجا؟ برای اینکه ظاهرا آقای خرم یکی از دیپلمات‌های قدیمی این رژیم اعلام کرد که روسیه سر ما رو کلا گذاشته، رفته برای قضیه اوکراین با آمریکایی‌ها داره همراهی می‌کنه، می‌خوان بشار اسد رو اینجا بردارن. خب جمهوری اسلامی، سهم جمهوری اسلامی چی میشه؟ این یکی از همین فرماندهان نظامی گفته ما اگر در عراق، حالا اسمش فراموش کردم، اگه در عراق و سوریه نجنگیم باید در استانهای کشور خودمون بجنگیم. این قبیل بیانات از طرف مقامات رسمی یک کشور در حقوق بین الملل اصلا بی سابقه است. چرا بی سابقه است؟ برای اینکه این قدرت سیاسی و مسلط در اونجا یه موجود، یه اعجوبه است، یه موجود، یه حیولاه، یه موجود، یه چیز دیگه، یه چیزی که با علم سیاست و با علم امروزی قابل توجیه نیست. همون کلمه گفتم، کلمه دیکتاتوری هم که به کار میبریم از روی تسامح، از روی دقت نیست، یه دیکتاتور هم نیستن. ولی فقیه گفته که آیت الله یزدی گفته، گفته منصور خدا و پیغمبر است. منصور خدا پیغمبر شد دیگه، آقای اوباما که نمیتونه با شما مذاکره کنه، آقای اوباما عواملش رو اطاعت کنه، این منصور پیغمبره. ممنونم آقای روحانی، سپاسگزارم از شما. شرمنده که وقت او به پایان رسید، ولی در حقیقت صحبت همچنان باقی است، شرمنده شما هستن. اما من فکر میکنم در مغز کوچک خودم که لغت صحیح در مورد این نظام اهریمنه، برای اینکه فقط اهریمنه که قادر هر لحظه خودشو به یه شکلی در بیاره و مرتب تاریکی بیاره، ظلمت بیاره و در جهت اخوال و تخریب باشه. هیچ لغتی به نظر من شایسته بر این نظام نیست الا یک نظام اهریمنی که تو قصه و افسانه ازش خوندیم که میتونه شکل پیرزن بشه، در لحظه دختر رعنا شود، نمیدونم جوان برومند بشه، در لحظه میتونه پیرمرد بشه، میتونه شکل مار و افعی و کوه و درخت بشه. این هر لحظه میتونه به یه شکلی خودشو در بیاره و فقط هم چیزی که ازش باقی میماند ظلمت است و تاریکی. ممنونم از شما آقا، اجازه میخوام که من قبل از خداحافظی خدمت رو عرض کنم که من نمیخوام بگم مرگ در اهریمن، آرزو دارم اهریمن رو دستگیر کنیم، مردم بیان بچیل داشته باشه، دادگستری داشته باشه، اینا مردم بیان ببینن اهریمن چه بلایی سر تاریخ و سر مردم ما آورده. امید اون روز. ممنونم از شما، سپاسگزارم. اجازه میخوام از شما که به ما این رخصت رو بدید که هفته آینده نیز با شما این گفتگو رو ادامه بدیم. ممنونم آقای رو، متشکرم. مرمت برای گفتگوی با آقای دکتر محمد رضای روحانی، حقوقدان، وکیل مبارز، شخصیتی دلسوز وطن. امیدوارم این گفتگوها کمک کنه به روشن شدن اذهان. از همه شما سپاسگزاری میکنم و لینک های برنامه را در فیسبوک و توییتر و گوگل پلاس جستجو کنید، به فیسبوک ما بیایید، آدرس ما در تمام شبکه ها میهن تیوی عدد یک است. خوشحال خواهم شد که پذیرای نظرات شما نازنینان باشم. به هر حال اگه به فیسبوک اومدی یه لایکی هم بزنی بد نیست. ضمن آنی که لینک ها رو کاوه نازنین در سایت پر مخاطب مردم ریپورت دات نت هم قرار میدهد، اونجا هم شما میتونید سریع بزنید آخرین خبرها، ویدیوها، به هر حال صوتی و تصویری و نمیدونم نوشتاری و دیداری، همه رو در یه صفحه برای جمع کرد. یک راحت الحلقوم است، ازش استفاده بکنید. بازم از شما ممنونم. بریم تا فرصتی دیگر. متشکرم.